فیلیپوس کروش، پسر بهشت در اوستا، سیروس در تورات، سایروس در انجیل، ذوالقرنین در قرآن کریم. فرودستان را دریابید، زنان را گرامی بدارید، بگذارید هر کس در آیین خویش باشد. حتی در کتاب آسمانی تورات 27 بار از نیکی یاد شد از کروش بزرگ. در تورات وقتی از حضرت موسی نام میبره میگه موسی، حضرت موسی نماینده خدا. وقتی از کروش نام میبره میفرماید مسیح. در عبری آورده در کتاب تورات یعنی ماشیه، یعنی نجات دهنده بشریت، پدر ایران زمین، پادشاه دادگر، اولین آورنده حقوق بشر، افتخار بشریت. سر تعظیم فرود می آوریم بر این پدر ایران زمین. با سپاس.